از مولانا قصه بازرگان که طوطی او را پیغام داد به طوطیان هندوستان هنگام رفتن به تجارت. بود بازرگان و او را طوطی، در قفس محبوس زیبا طوطی. چون که بازرگان سفر را ساز کرد، سوی هندوستان شدن آغاز کرد. هر غلام و هر کنیزک را ز جود، گفت بهر تو چه آرم گوی زود. هر یکی از وی مرادی خواست کرد، جمله را وعده بداد آن نیک مرد. گفت طوطی را چه خواهی ارمغان، کآرمت از خطه هندوستان. گفت آن طوطی که آنجا طوطیان، چون ببینی کن ز حال من بیان. کان فلان طوطی که مشتاق شماست، از قضای آسمان در حبس ماست. بر شما کرد او سلام و داد خواست، وز شما چاره ره ارشاد خواست. گفت می شاید که من در اشتیاق، جان دهم اینجا بمیرم در فراق. این روا باشد که من در بند سخت، گه شما بر سبزه گاهی بر درخت. این چنین باشد وفای دوستان، من در این حبس و شما در گلستان. یاد آرید ای مهان زین مرغزار، که یک صبوحی در میان مرغزار. یاد یاران یار را میمون بود، خاصه کان لیلی و این مجنون بود. ای حریفان بت موزون خود، من قدح ها می خورم پر خون خود. بر قدح می نوش کن بر یاد من، گر همی خواهی که بدهی داد من. یا با یاد این فتاده خواب بیز، چون که خوردی جرعه‌ای بر خاک ریز. ای عجب آن عهد آن سوگند کو، وعده های آن لب چون قند کو. گر فراغ بنده از بدبندگیست، چون تو با بد کنی پس فرق چیست. ای بدی که تو کنی در خشم و جنگ، با طربتر از سما و بانگ چنگ. ای جفای تو ز دولت خوبتر، و انتقام تو ز جان محبوبتر. نار تو این است نورت چون بود، ماتمین تا خود که سورت چون بود. از حلاوت ها که دارد جور تو، وز لطافت کس نیابد غور تو. نالم و ترسم که او باور کند، وز کرم آن جور را کمتر کند. عاشقم بر قهر و بر لطفش به جد، بوالعجب من عاشق این هر دو ضد. والله ار زین خار در بستان شوم، همچو بلبل زین سبب نالان شوم. این عجب بلبل که بگشاید دهان، تا خورد او خار را با گلستان. این چه بلبل این نهنگ آتشیست، جمله ناخوش ها ز عشق او را خوشیست. عاشق کل است و خود کل است او، عاشق خویش است و عشق خویش جو. قصه طوطی جان زینسان بود، کو کسی کو محرم مرغان بود. کو یکی مرغی ضعیفی بی گناه، واندرون او سلیمان با سپاه. چون بنالد زار بی شکر و گله، افتد اندر 7 گردون غلغله. هر دمش 100 نامه 100 پیک از خدا، یار بی زو 60 لبیک از خدا. ذلت او به ز طاعت نزد حق، پیش کفرش جمله ایمان ها خلق. هر دمی او را یکی معراج خاص، بر سر تاجش نهد 100 تاج خاص. صورتش بر خاک و جان بر لامکان، لامکانی فوق وهم سالکان. لامکانی نی که در فهم آیدت، هر دمی در وی خیالی زایدت.
بر مکان و لامکان در حکم او، همچو در حکم بهشتی چاره جو. شرح این کوته کن و رخ زین بتاب، دم مزن والله اعلم بالصواب. باز می گردیم از این ای دوستان، سوی مرغ و تاجر هندوستان. مرد بازرگان پذیرفت این پیام، کو رساند سوی جنسش از وی سلام. دیدن خواجه طوطیان هندوستان را و پیغام رسانیدن آن. چون که تا اقصای هندوستان رسید، در بیابان طوطی چندی بدید. مرکبی سانید و پس آواز داد، آن سلام و آن امانت باز داد. طوطی زان طوطیان لرزید بس، اوفتاد و مرد و بگسستش نفس. شد پشیمان خواجه از گفت خبر، گفت رفتم در هلاک جانور. این مگر خویش است با آن طوطیک، این مگر دو جسم بود و روح یک. این چرا کردم چرا دادم پیام، سوختم بیچاره را زین گفت خام. این زبان چون سنگ و هم آهن وش است، وانچه بجهد از زبان چون آتش است. سنگ و آهن را مزن در هم گزاف، گه ز روی نقل و گاه از روی لاف. زان که تاریک است و هر سو پنبه زار، در میان پنبه چون باشد شرار. ظالمان قومی که چشمان دوختند، زان سخنها عالمی را سوختند. عالمی را یک سخن ویران کند، روبهان مرده را شیران کند. جانها در اصل خود عیسی دم است، یک دمش زخم است و دیگر مرهم است. گر حجاب از جانها برخاستی، گفت هر جانی مسیح آساستی. گر سخن خواهی که گویی چون شکر، صبر کن از حرص و این حلوا مخور. صبر باشد مشتهای زیرکان، هست حلوا آرزوی کودکان. هر که صبر آورد گردون بر رود، هر که حلوا خورد واپستر شود. باز گفتن بازرگان با طوطی. آنچه دید از طوطیان هندوستان. کرد بازرگان تجارت را تمام، باز آمد سوی منزل دوستکام. هر غلامی را بیاورد ارمغان، هر کنیزک را ببخشید او نشان. گفت طوطی ارمغان بنده کو، آنچه گفتی آنچه دیدی بازگو. گفت نه من خود پشیمانم از آن، دست خودخوایان و انگشتان گزان. من چرا پیغام خامی از گزاف، بردم از بیدانشی و از نشاف. گفت ای خواجه پشیمانی ز چیست، چیست آن کین خشم و غم را مقتضیست. گفتم آن شکایت های تو، با گروهی طوطیان همتای تو. آن یکی طوطی ز دردت بوی برد، زهرش بدرید و لرزید و بمرد. من پشیمان گشتم این گفتن چه بود، لیک چون گفتم پشیمانی چه سود. نکته‌ای کان جست ناگه از زبان، همچو تیری دان که آن جست آن از کمان. وا نگردد از رهان تیر ای پسر، بند باید کرد سیلی را ز سر. چون گذشت از سر جهانی را گرفت، گر جهان ویران کند نبود شگفت. فعل را در غیبت اثرها زادنی است، وان موالیدش به حکم خلق نیست. بی شریکی جمله مخلوق خداست، آن موالید ارچه نسبتشان به ماست. صاحب ده پادشاه جسم هاست، صاحب دل شاه دلهای شماست. فرع دید آمد عمل بی هیچ شک، پس نباشد مردم الا
مردمک. من تمامی نیارم گفت از آن، من می آید ز صاحب مرکزان. چون فراموشی خلق و یادشان، با وی است بود صد فریادشان. 100 هزاران نیک و بد را آن بهی، می کند هر شب ز دلهاشان تهی. روز دلها را از آن پر می کند، آن صدفها را پر از در می کند. آن همه اندیشه پیش آنها، می شناسد از هدایت جانها. پیشه و فرهنگ تو آید به تو، تا در اسباب بگشاید به تو. پیشه زرگر به آهنگر نشد، خوی آن خوشخو به آن منکر نشد. پیشه ها و خلقها همچون جهیز، سوی خصم آیند روز رستخیز. پیشه ها و خلقها از بعد خواب، واپس آید هم به خصم خود شتاب. پیشه ها و اندیشه ها در وقت صبح، هم بدانجا شد که بود آن حسن و قبح. چون کبوترهای پیک از شهرها، سوی شهر خویش آرد بحرها.